در اینجا به تفصیل آمده کلوچه شاهی هست، گله دروا که ما هممون تقریبا نزدیک کریسمس الان داره نزدیک میشه، ازش استفاده میکنیم. اینا خب البته در اکنون در همه جا مثلا شهرهای مثل کلن و اینجور جا برید میبینید که خیلی روی این تاماژ اهمیت میدن، فرانسوی‌ها خیلی اهمیت میدن، اسپانیایی‌ها خیلی اهمیت میدن، خیلی‌ها اهمیت میدن و مخصوصا از اونجا که حالا جنبه بازرگانی هم داره، عروسکای کم کم این سیار اینجا هم 3 تا هستن، این 3 نفر 3 شاهزاده که از ایران آمدن، اینا معمولا سفید رو بودن، سفید پوست بودن، ولی پسانتر کم کم به خاطر دلایل سیاسی یا دلایل مذهبی یکی از این قوامجا رو سیاه کردن که یعنی مثلا آفریقا رو هم در نظر بگیره. ولی با همه اینا داستانی که مارکو پولو میگه و تو کتابش چاپ میکنه که این عکس از اون کتاب اوناست، میگه 3 تا قوامج که از ایران حرکت کردن رفتن بالاخره پیدا کردن و همین کلوچه شاهی رو که به مسیح که هنوز تازه مطلع شده برده بودن و همه اینا به خاطر همون هست. اکنون این ایرانی‌ها بعضی معتقدن که یکی از مارکوپولو میگه که از شیز بوده و شهرهای دیگری که گفته. بعضی ایرانی‌ها میگن که یکی از قوامجا از این کلیسای ارومیه بوده که از همون کلیسای سیاه که در اونجا هست. و خب بالاخره داستان دقیق اینا و اینکه بالاخره چی شده و چه بدبختی‌های سر مردم آمد در این کتاب آمده. یک فصل از این کتاب هست درباره، چون ما در اینجا زندگی می‌کنیم خب جالبه که حداقل داستان اینو بدونیم و مثلا به فرزندان و آشناها و به بقیه بگیم که یعنی ما دیگه از بس گفتیم همه دور و بر ما می‌دونن که این 3 تا قوا ایرانی بود. و جالب‌ترش اینه که اون پاپ قبل چی بود اونجا من نوشتم در جلد 3 کتابش میگه که بالاخره این کسی که تاریخ تولد مسیح نوشته اشتباه کرده. به چه خاطر؟ به خاطر که این 3 تا قوامش دنبال یک کمپوزیسیون 3 تا جوپیتر و 3 تا سیاره بوده که میرفته به اون طرف اینا رفتن و این کمپوزیسیون 3 تا سیاره و ستاره و اینا 7 سال پیش از تولد مسیح بوده. در نتیجه اون کسی که بنیاد سال مسیح گذاشته 7 سال اشتباه کرده و اینو من نمیگم پاپ میگه و شما جلد 3 کتاب پاپ بنوا 16 پاپ بنوا 16 میتونید برید بخش چیزشو میگه 3 تا منجم و فیلسوف ایرانی پرس پارسی حرکت کردن و رفتن و این آدم ارمنی که ریشه مبدأ سالو گذاشت اشتباه کرده، ولی خب در اصل ما با همون اشتباه میسازیم و الان ما سال مثلا 2015 و اون درباره البته کلوچه شاهی میگم که اون همه چیزاش در اینجا بده. یکی دیگه از مقالات در مورد شجاع‌الدین شفا و خانم فروغ فرخزاده، اینکه چرا شجاع‌الدین شفا پیشگفتاری بر کتاب اسیر فروغ فرخزاده است. چون داستان خیلی جالبی داره که من در اینجا نوشتم و بعد مقدمه خودش شفا رو در همین کتاب آوردم که در برای کتاب اسیر نوشته بود. داستانش خب البته بعدا می‌خونید و جالبه که یک زمانی شجاع‌الدین شفا میره خونه‌اش می‌بینه که یک دختری روبرو خونه کتاباش زیر بغلش کرده و استاده. این نگاه می‌کنه میگه درشو وا می‌کنه می‌خواد بره، دختری میاد میگه من فروغ فرخزاد. وقتی میگه فروغ فرخزاد آقای شجاع‌الدین شفا میگه من شنیدم اسمش رو، می‌دونستم همه این ادیبای بی‌ادب بدشون میاد از این دختر. در نتیجه گفتم بفرمایید خونه و بعد بقیه داستان من اینجا نوشتم که شما اینو از ببینید متوجه بشید که چرا آمده شجاع‌الدین شفا فروغ فرخزاد شجاع‌الدین شفا رو ببینه. به خاطر اینکه بگه یک ناشر گفته اگر یک مقدمه بر کتاب من یک آدم مشهور بنویسه انتشارات امیرکبیر یا هر کدوم بوده چاپ میکنه. در نتیجه این کسی رو پیدا نکرد به غیر از آقای شجاع‌الدین شفا که قبلا از این گونه کتابا نوشته ترجمه مخزن کرده و بالاخره فروغ فرخزاد شد که دیگه میشناسیمش. این داستان چیزش اینجا. یکی دیگه درباره مقاله دیگه درباره رودکی و فردوسیه، چون همونطور که البته اینجا حافظ شناسا هم هستن با جلاب خیلی کار کردن روی ریشه های پروفسور آزاده و دوستان دیگه که اینجا هستن که حافظ از مجموعه به خیلی ها
از خیلی ها گرفته، مثلا رضا کوهستانی چه میدونم خیلی آدم دیگه گرفته و شعراش شباهت به شعرهای پیش از خودش زیاد داره. البته درباره فردوسی اینجوری مطالعه نشده و فردوسی البته همین تو کار کرده و کسی که خیلی خیلی به اون وابسته بوده و در شعراش چندین بار همون تنی که از رودکی مونده در آثار فردوسی خیلی زیاد تکرار شده، 40 50 60 بار از رودکی است. اینجا شما پنجکه، اینجا رودک که در تاجیکستان هست، این مقبره رودکی هست. اون بالا مجسمه رودکی در شهر پنجکن که اوزاده پنجکن که نزدیک سمرقند هست و فردوسی خودمون که در مشهد هست. اینم این که مثالی که آوردیم بر اساس داده‌هایی که ادیبا آوردن و در کتاب‌های دیگه هست و خود منم نگاه کردم، اینجا آوردیم که چقدر فردوسی تحت تاثیر رودکی بود. ما از یه شخصیت دیگه هم در این کتاب فرهنگ دوست هستم، به کارهای فرهنگی خیلی خدمت میکنن، آوردیم. این آقای منوچهر فرهنگی است. منوچهر فرهنگی رو شاید بشناسید به خاطر که عید نوروز که شده بود رفتن شکمشو با چاقو پاره کردن در اسپانیا. این آقا یه آدم خیلی خیری بود و مثلا آدم همونطوری اسمش هست فرهنگی بود و بالاخره بعد از مدتی که با ما در انجمن رودکی خیلی کار میکرد و وقتی که فوت کرد بعد از یک سالی، پسرش که من ندیده بودمش که الان این پسر اینجا هست به من تلفن کرد که برای مادرم میگه که یک ایرانی بود دوست پدر همیشه از پاریس با هم صحبت میکرد، از وقتی پدر مرد دیگه نیست و بالاخره گفته بود که من دوست دارم، یعنی مادر خانم فرهنگی دوست داشته ببینه که او کی بوده، که البته من بودم با آقای فرهنگی صحبت میکردم. ما همون راه پدر رو میخوایم بگیریم. من گفتم که اگر راه پدر درباره فرهنگ میخوایم بگیریم خب یک جایزه درست کنیم و چون هدف تاجیکستان ما در ایران نمیتونیم کاری بکنیم، در نتیجه یک جایزه فرهنگی زیر نظر اکادمی علوم تاجیکستان هر سال به یک نفر داده میشه. اینجا مثلا خود پسر آقای فرهنگی توی این 6 تا جایزه که داده شده آمده که اینجا اون جایزه رو میدن. همیشه همراه به این جایزه یک تقدیرنامه‌ای از رئیس جمهور تاجیکستان داده میشه. اینا هم باز گروه دیگه هستن، همه‌اش در داخل اکادمی است. اونم سرگذشتش در این کتاب البته هست. یکی دیگه از مقاله‌ای که در این کتاب اومده درباره شما هر کسی به موزه دور رفته باشه ببینید که قسمت ایلام، قسمت شوش و اینا خیلی خیلی مفصل هست و اون سنگایی که اونجا هست، اون سنگای چند تنی که اونجا گذاشته شده. تاریخچه این در 3 تا کتاب نوشته شده و این 3 تا کتابو که در همون سالهای خودش همون زمانا تقریبا 100 سال پیش 70 80 سال پیش چاپ شده این کتابا بود در دسترس من و من همه اینا رو به صورت یک خلاصه در آوردم که چگونه ساعت به ساعت این 4 نفر که اون آقا زبانشناسی که میتونسته این خطایی که اینجا نوشته بخونه و این گروه چگونه با هم با تلگراف کار کردن و اون سنگ رو برداشتن آوردن برای نمایشگاه پاریس در سال 1900 رسوندن. 1900 بود در پاریس رسوندن. داستان دقیق اون که این چی میگه اون چی میگه، اینا چی چیزا نوشتن، اون آقا چی گفت، همه و چگونه اون سنگ بوم بزرگی رو از اونجا از دل خاک از شوش کندن و آوردن، بار کشتی کردن و آوردن به ساعت رسوندن به پاریس و بعدم حالا یکی از بهترین چیزهای موزه لوری که همینجا هست میتونید بازم ببینید. یکی دیگه درباره نمایشگاهی بود که اسم اون آقای شهرداری آنتونی بود، دوجیان یادم دوجیان. بله درست، زیر ضرور درست شده بود چون به خاطر که این آقا رفته بود به ایران جلفا رو دیده بود. من اونجا رفته بودم و از نزدیک همه اونا رو دیدم و این تاریخچه و برنامه‌ای که اینا درست کرده بودن در شهر آنتونی من چون از نزدیک دیده بودم اینو گزارش شد در اینجا آوردم.